تقویت ماهیچه‌های قلب، ایجاد تمرکز، پیشگیری از آلزایمر، تقویت حافظه، پیشگیری از سکته برمیگرده به خواص قهوه. لرزش دست، آسیب دیدن سیستم عصبی، بالا بودن آنزیم‌های کبد، خشکی چشم، فشار چشمی، مشکلات روماتیسم، آرتروز برمیگرده به عوارض قهوه. اما کدوم قهوه؟ اگه دوست داری اطلاعات تکمیل تو این مورد داشته باشی، روزی چقدر قهوه بخورم برام خوبه؟ آیا جایگزینی کلا برای قهوه وجود داره که از مضراتون در امان باشیم؟ برای به دست آوردن این اطلاعات این ویدیو رو تا انتها نگاه کن. قهوه یکی از نوشیدنی‌های بسیار پرطرفدار در دنیا هست که خیلی از مردم به خاطر اینکه انرژیشون افت پیدا میکنه برای رفع بیخوابی و ایجاد تمرکز ازش استفاده میکنن. پودر قهوه از میوه درخت قهوه به دست میاد و اون پروسه‌ای که طی میکنه تا اون بشه پودر قهوه، اون میوه رو خشکش میکنن، برشته میکنن، بهش حرارت میدن، پودرش میکنن و به بازار عرضش میکنن. اما چه اتفاقی میفته که نوشیدن قهوه اگه در حد تعادل باشه برای بدن مفیده، تبدیل میشه به یکی از نوشیدنی‌های مضر در جهان. متاسفانه در حال حاضر استانداردی رعایت نمیشه و طی اون فرایندی که میوه قهوه تبدیل میشه به پودر قهوه 20 نوع ماده شیمیایی بهش اضافه میکنن و حتی اون تایمی که دارن قهوه رو برشته میکنن با حرارت‌های بسیار بالا که خاصیت خودش قهوه از دست میده و در نهایت تبدیل میشه به یک پودر سوخته که باعث غلظت خون میشه. سمومی که برای مزارع قهوه داره استفاده میشه بسیار آمارهای وحشتناکیه. یعنی برای 1 هکتار مزارع قهوه 120 کیلوگرم از آفتکش‌ها و سموم استفاده میشه. این سموم نفوذ میکنه به بافت درخت قهوه، اون میوه قهوه، و عوارضش رو تو بدن ما به وجود میاره. هر جا که برسه باعث تخریب میشه و بدن ما رو مستعد انواع سرطان ها میکنه. پس این قهوه هست که باعث بسیاری از معضلات مثل لرزش دست. چرا باعث لرزش دست میشه؟ خیلی از افرادی که قهوه خورای قهاری هستن این مشکل دارن، دستاشون لرزش داره. این نشون دهنده اینه که سیستم عصبشون آسیب دیده و آسیب دیدن سیستم عصبی یعنی عدم تعادل. باعث میشه هورمون کورتیزول تو بدن در حال نوسان باشه. کورتیزول همون هورمونی که باعث اضطراب میشه. طی تحقیقاتی که در کنگره انجمن اروپا انجام شده، یه تحقیقات خیلی گسترده و کاملی بوده، به این نتیجه رسیدن افرادی که قهوه خیلی زیاد استفاده میکنن، در طول روز چندین فنجان استفاده میکنن، اون جسارت و شجاعت خودشون رو از دست میدن. دلیلش کاملا روشنه، همون هورمون کورتیزول هست. هورمون کورتیزول وقتی که در نوسان قرار داره و به خاطر نوشیدن قهوه، به خاطر اون کافئینی که داره، هورمون کورتیزول تو بدن بالاتر از حد طبیعی میشه و افراد جسارت، شجاعتشون رو از دست میدن. یعنی یک ترسی به اینا غالب میشه. این تازه یکی از عوارض قهوه‌های موجود در بازار هست. چه اتفاقی میفته که افراد مجبور میشن هر روز قهوه بیشتری استفاده میکنن تا اون انرژی لازمو بهشون بده؟ وقتی که فرد قهوه استفاده میکنه، کافئین داخل اون باعث میشه بدن در حالت نشاط و پر انرژی بودن باشه و چون فرد پر انرژی خوابش نمیبره، مخصوصا تایم شب. اینجاست که بدن ما تصمیم میگیره با تولید هورمون‌های مختلف این احساس خواب‌آلودگی رو بهش بده و با تولید این هورمونا کافئین زیادی رو دفع بکنه. اینجاست که افراد خستگی زیادی رو دارن، تحمل میکنن و احساس میکنن و باز نوشیدن قهوه رو بیشتر میکنه، تعداد فنجون‌هایی که داره میخوره رو بیشتر میکنه تا باز انرژی بیشتری به دست بیاره و این مشکلیه که اکثرا باهاش درگیر هستن و غافل از این که چه آسیب‌هایی داریم به جسم خودمون میزنیم. یکی دیگه از عوارض قهوه اینه که باعث میشه مایعات زیادی از بدن دفع بشه. دفع مایعات بدن هم مساوی است با فشار خون بالا، چون پلاسما غلیظ میشه، فشار چشمی، خشک شدن چشم و بالا بودن آنزیم‌های کبد. اینو باید کامل براتون توضیح بدم چون خیلی مهمه. این قسمت رو خیلی بهش توجه کنین اگه دوست داشتین یادداشت برداری کنین، اما قبلش لایک فراموشتون نشه. همینطور که ما گروهخونی مختلفی داریم، گروهخونی آ، گروهخونی B، AB و O، مزاج‌های مختلفی هم داریم. طبق مبانی طب ایرانی ما 4 مزاج داریم.
مزاج گرم و خشک، مزاج گرم و تر، مزاج سرد و تر و سرد و خشک. به خاطر همین که قهوه برای برخی از افراد مفیده و برای برخی از افراد مضر هست. معمولا مردمی که در اروپا زندگی میکنن بیشتر سازگارتر قهوه باشون. چرا؟ چون مزاج سرد و تری دارن، یا افرادی که کنار دریا زندگی میکنن یا مناطقی که شرجی هستن، قهوه معمولا بهشون سازگاری بیشتری داره. اما ایرانی ها و کشورهایی که همسایه ایران هستن به صورت ژنتیکی جوری هستیم که کبدهامون خیلی گرم و خشکه. اینجاست که حتی بهترین قهوه هم براشون مضر میشه، آنزیم های کبد رو بالا میبره و فشار خیلی زیاده به سلول های مغز و کبد میاره. اگه شما قهوه خور قهاری هستین، بهتون توصیه میکنیم حتما از قهوه های ارگانیک استفاده کنید. قهوه‌ای که کاملا سلامت هستن، هیچ سمی طی پروسه رشد ازش استفاده نشده. اینجا من 2 تا راهکار هم براتون دارم برای کسانی که قهوه بهشون نمیسازه تا مضرات اونو بیارم پایین تر. راهکار اول، شما میتونید قهوه‌تون رو با شیر استفاده کنید، یا اینکه بعد از خوردن قهوه مقداری شربت سرکنگبین استفاده کنید. بهترین انتخاب شربت سرکنگبین هست، چرا اینکه مضرات قهوه رو کم میکنه. خب سوالی که پیش میاد، من مجاز هستم روزی چقدر قهوه استفاده کنم که برام مضر نباشه؟ بهتره که قهوه رو تو ساعت‌های اولیه روز استفاده کنید. این یک ملاحظاتی داره. صبح ناشتا قهوه خوردن یکی از بدترین کاراست که ما میتونیم انجام بدیم، چون یک نوشیدنی اسیدیه، حتی ارگانیک اون، و باعث ورم معده و زخم معده میشه. بعد از خوردن صبحانه تقریبا بلامانه است، یعنی معده با تقریبا پر باشه و 1 فنجان فقط ما مجاز هستیم. اگه ما میخوایم که بدنمون بهش عادت نکنه، چون یک نوشیدنی اعتیاد آور هست به خاطر وجود کافئینش، میتونی فقط در وعده صبح استفاده کنیم. هر چقدر شما تایمو به سمت بعد از ظهر و سمت شب ببرین، باعث بیخوابی بدنشون میشه و ریتم نظم بدن رو به هم میریزه. حالا میخوایم یک جایگزین فوق‌العاده برای قهوه بهتون معرفی کنیم که تمام فواید قهوه بلکه خیلی بیشتر از اون براتون داره، مثل پاکسازی بدن از رسوبات. کسانی که سنگ کلیه دارن، یعنی محیط خونشون طوری هست که کلیه‌هاشون سنگ درست میکنه، براشون فوق‌العاده است. برای افراد دیابتی خیلی عالی کمک میکنه به تنظیم دیابتشون. کسایی که موجه و ابروی خوبی ندارن، کمک میکنه به رشد بهتر موجه و ابروهاشون. ویتامین آ داره، ویتامین بی داره و ویتامین ای داره. چی از این بهتر؟ و همچنین چون آهن فراوانی داره، شما خیلی راحت میتونین با خوردن این قهوه کم خونیتون رو جبران کنین، ضمن اینکه هیچ کافئینی داخلش نیست و اگه فشار کاری زیادی دارید، با خیال راحت هر روز میتونید از این نوشیدنی استفاده بکنید. حالا این نوشیدنی چطوری آماده میشه؟ شما دونه‌های خرما رو ازش جدا کنید، کامل شستشو بدید و روی یک پارچه تمیز پهن کنید تا کاملا خشک بشه. وقتی که دونه‌های خرما خشک شد، داخل یه تابه بو میدین. اصطلاحاً بو میدن یا تف میدن بدون اینکه هیچ چیزی بهش اضافه کنن، نه آب میخواد نه چیزی، فقط به صورت خالی داخل تابه میریزین و مرتب هم میزنین تا از داخل بپوکه. اجازه ندیم که بسوزه. بهتره همون قهوه‌ای که میشه، یعنی دیگه حالت خیلی نرمالی هست. خب پس از اینکه سر شد، داخل خردکن کاملا پودرش میکنین. مثل قهوه باید کامل پودر بشه. طعم خیلی خوبی داره و انرژی خیلی خوبی از خوردنش بهتون دست میده. اگه اولین بار هست که ویدیوی ما رو میبینید، کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو از دست ندید. ما سبک بسیار ساده ای داریم، میپردازیم به علت بیماری ها. علت که مشخص میشه، درمان هم راحت تره. زنگوله رو فعال کن تا ویدیوها بهت اطلاع داده بشه.